چیزکیک هندونه بدون فر و همزن پیشنهاد ویژه است برای شب یلدا. هم خوشگله، هم راحت و بی دردسره. بسکویت ها رو با هر وسیله پودر کنید. رنگ سبز رو به کره ذوب شده اضافه کنید و هم بزنید. به بسکویت های پودر شده اضافه کنید. مخلوط کنید تا یه دست بشه. تو هر قالب یه قاشق بریزید و فیکسش کنید و یه ربع تو یخچال استراحت بدید. برای مواد رویی، پنیر، خامه و شیر عسلی رو ترکیب کنید، هم بزنید تا یه دست بشه. شیر و وانیل رو هم اضافه کنید و هم بزنید. ژلاتین بنماری شده سرد شده رو هم بهش اضافه کنید و مخلوط بکنید. از مواد یه قاشق روی کراست بریزید و 10 دقیقه بذارید یخچال خودش رو بگیره. به بقیه مواد رنگ قرمز اضافه کنید و مخلوط بکنید. روی مواد سفید بریزید و 3 ساعت تو یخچال استراحت بدید. بعد از استراحت از قالب جدا کنید و با شکلات چیپسی دیزاین کنید. بفرست برای اونی که دنبال دسر راحت یلداییه.